بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، آیا تا کنون درباره گناهان کبیره چیز شنیده ای؟ گناهان کبیره چی گناهان است؟ گناهان کبیره گناهانی است که هرگز الله عزوجل او را نمی بخشد تا مادامی که بنده توبه نصوح نداشته باشد. و این گناهان کبیره را امروز مردم اکثریت انجام می دهند و پروایی ندارند. تا چی درجه سختی این گناهان را نمی دانند، تا چی درجه الله عزوجل عقوبت و جزا برای این گناهان تعیین نموده است را نمی دانند. اینکه بنده از این دنیا با این گناهانی کرده اش برود و توبه نکرده باشد، روز قیامت الله عزوجل او را جزا می دهد برای این گناهانش و نمی بخشد، از این کار بیخبرند. پس این گناهان کبیره چی است؟ بیایید با یکدیگر بفهمیم. و برای فهمیدن این 70 گناه کبیره ما از کتاب عالم جلیل امام الذهبی که کتابشان به نام کتاب الکبائر است، از این کتاب با یکدیگر خوانده و میفهمیم. قبل از هر چیز باید ما امام شمس الدین الذهبی را بشناسیم که چگونه شخصیت بودند و چگونه عالم بودند که هنگامی که سخنهای ایشان را گوش کردیم برای کسی جای شک و ریب و شبهه نباشد. نام این امام جلیل محمد فرزند احمد فرزند عثمان است. سال 673 هجری در دمشق به دنیا آمدند، موافق به 5 اکتبر سال 1274 میلادی. این امام جلیل تعلیم علم را از ائمه های بزرگواران اهل شام، مصر و حجاز گرفتند و در بسیاری از علوم ها تفوق را کسب نمودند، از جمله در علم قرائات قرآن کریم، در علم حدیث، خصوصا در جرح و تعدیل نمودن روات حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار ماهر بودند و کتابشان در علم جرح و تعدیل یکی از بزرگترین کتاب و مرجع نزد امت اسلام قرار گرفته است. در ترجمه حال ایشان نوشته‌اند که امام جلیل از 1300 عالم و شیخ تعلیم گرفته‌اند. امام الذهبی یک خزینه پر از گنج علمی را به ما ترک نمودند. این امام جلیل زیاده از 93 کتاب تألیف نمودند در علم حدیث و علم تاریخ و علم تراجم و غیر از این علوم ها. بزرگترین کتابشان و تألیفشان در علم تاریخ کتابی به نام تاریخ الاسلام للامام شمس الدین الذهبی است و کتابی دیگرشان سیر النبلا. این دو کتاب مشهورترین کتاب ها در نزد امت اسلام هست. اینچنین از تألیفاتشان میزان الاعتدال و المشتبه فی اسماء الرجال و تجرید الاصول فی احادیث الرسول و غیر از این کتاب ها که در نزد امت اسلام بسیار رواج و شهرت دارد و اکثر علماها و طلاب العلم چی در زمان قدیم باشد چی در عصر حاضر از مؤلفات و کتب امام جلیل نفع زیاد برده اند و میبرند و یکی از مؤلفاتشان همین کتاب الکبائر است. این کتاب کبائر همانند هر کتابی نیست که فهمیده و خوانده اش نشود، بلکه این کتاب همچون یک نصیحتگر و واعظ به ما فهمانیده شده است. و امام جلیل روز 3 ماه ذوالقعده سال 748 هجری که موافق به سال 1348 میلادی می شود از دنیا گذشتند رحمه الله تعالی. این یک نگاه سریع بر سیرت امام جلیل امام الذهبی بود. اما خود گناه کبیره چی است؟ گناه کبیره همان گناهی هست که از کردن این گناه الله عزوجل ما را معن نموده باشد و این چنین از مرتکب شدن چنین گناه رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را آگهی داده باشند. این را گناه کبیره می گویند. الله عزوجل در قرآن سوره نساء فرموده است که اگر ما بندگان از این گناهان کبیره دست بکشیم، خداوند گناهان صغیره که از ما سر میزند را می امرزد. این تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه نکفر عنکم سیئاتکم و ندخلکم مدخلا کریما.
در این آیت الله عزوجل ضمانت می‌دهد به ما که اگر هر کسی از گناهان کبیره دست بکشد و خود را از این گناهان کبیره دور سازد، الله عزوجل او را جنت می‌درارد. و این چنین در احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمده است که الصلوات الخمس والجمعة الى الجمعة والرمضان الى الرمضان مكفرات لما بينهن اذا اجتنبت الكبائر. در بین نماز 5 وقته، بین هر یک نماز و بین جمعه تا به جمعه دیگر و از رمضان تا به رمضان دیگر وقتهایی هست که الله عزوجل در بین اینها گناهان بنده را می امرزد. اگر بنده از گناهان کبیره دوری جوید و مرتکب گناه کبیره نشود. پس این گناهان کبیره چگونه گناهانی هست که ما اون را بدانیم و از اون دوری جوییم؟ علماها در تعیین نمودن این گناهان کبیره بر 2 گروه تقسیم شدند. گروهی از علماها گفتند اینها 7 گناه کبیره هست. گروهی دیگر گفتند این گناهان به 70 گناه نزدیکتر است تا اینکه 7 گناه کبیره باشد. اما آنهایی که گفتند این 7 گناه کبیره است، استنادشان از حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است که می فرماید رسول الله اجتنبوا السبع الموبقات، از 7 گناهی که انسان را هلاک می کند دوری جویید. و ذکر نمودند که شرک نمودن به الله عزوجل و سحر کردن و خودکشی کردن و خوردن مال یتیم و خوردن مال ربا و پشت گردانیدن در هنگام جنگ و بر زنا تهمت نمودن زنان مسلمانی که شوهر کردند. اما گروه دومی از علماها که اولینشان ابن عباس رضی الله عنهما هست فرمودند بلکه این 70 گناه است، 70 گناه کبیره. و ابن عباس رضی الله عنهما معلوم هستند که چگونه فهم و درایت در علم تفسیر کلام الله عزوجل داشتند. چون که هر فردی که مرتکب گناهی شود که در دنیا حدود دارد، یعنی جزا همانند زنا و دزدی و کشتار، یا هر گناهی که در آخرت عذاب و تهدید و غضب الله عزوجل را میارد، و یا اینکه گناهی را که رسول الله صلی الله علیه و سلم کننده اش را لعنت کرده اند، تمام اینها گناهان کبیره حساب می گردند. آیا نمی بینی که رسول الله صلی الله علیه و سلم شرک به الله عزوجل را از جمله گناهان کبیره شماریدند؟ در حالی که شرک به الله عزوجل صاحبش را دوزخی می کند و الله عزوجل هرگز شرک کردن را نمی بخشد. ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. پس آن 7 گناهی که در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم جمع شدند، تنها آنها گناهان کبیره نیست، بلکه گناهان کبیره تا به 70 گناه کبیره می رسد، همان گناهی که ابن عباس رضی الله عنهما ذکر نمودند. پس برای فهمیدن این سلسله گناهان کبیره با یکدیگر در موضوعهای آینده ان شاء الله تعالی خواهیم بود. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.